در صدر اسلام در وسط چی موگی در آخر چی موگی یا در ازی آخر زمان موگی ما به شدت امتحان میشیم که کی کد ولی خو کی کد ولایت امیر المؤمنین و اولاد چی و مخصوصا در این زمان تا آخر ممنه به شدت امتحان میشیم. از شروع صدر اسلام هم بور توخکنی حتی در زمان رسول خدا، حتی در زمان رسول خدا یک بلوک امتحان شد راه جدا شد. امروز چاره نمانده برادر من که مو سر بیلی به دامن اهل بیت، چاره نیه. باور کنین خدا شاید است. یک نکته ای که رسیدیم اینمیه که مو باید دامن ولایت علی علیه السلام و اولادشی و 12 معصومین علیه السلام را باید از خود جدا نکنیم. خاصا در این زمان امام آخری اسمه بنده خدا که امام را خواب دید که امام ملاقات کرد، گفت یا امام کی مایی تو؟ گفت مردم در غم منیه، مردم در غم منیه، مردم در کاروبار خو مشغوله، مردم در دنیای خو مشغوله، مردم در مسائل مادی گرفتار هستند، هزار گرفتاری، هزار پرابلمز بریز خود کو کرییت کرده و مشغوله بیچاره، بریز ما کس فکر نمونه.